مامان من همیشه درگیره. از بچگی از این موضوع ناراحته که چرا به جای اینکه با اون حرف بزنم با بابام حرف میزنم. خودش خبر نداره، ولی من که میدونم الان رفته با بابام دعوا کنه. رفته میگه شفی تو دختره رو خراب کردی. دختره این کارا چیه میکنی؟ دسته یه پسره رو گرفته آوردتش خونه. ولی مامانم خودش همین کارو کرد. آره؟ پس چی فکر کردی؟ بابام هیچی نمیگفت. اون خودش دست بابامو گرفت و بردش پیش باباش. اونم شرایطش عین تو بود، همینجوری که الان هستی. اونم هیچی نداشت، ولی بازم مامانم با پدر مادرش دعوا کرد و با بابا عروسی کرد. ولی فرقش اینه که مامانم بیشتر به مادرش نزدیک بود و من به بابا. تو هم نمیخواد نگران باشی، چون لازم نیست با اون رفتاری مواجه بشی که بابام باهاش مواجه بود. سلام بابا، حالت چطوره؟ سلام. علیک السلام. چطوری؟ خوبی؟ بله. بشین. بله چشم، بفرمایید. درسات چطورن؟ خوبن آقا. چند وقت دیگه امتحان داریم. یکم سرم شلوغه. خوبه. حتما مامان بهتون گفته که جمال واسه چی اومده ببینتتون. نه، تو کار خاصی داشتی پسرم؟ نه آقا. خب جمال به بابام بگو دیگه که واسه چی اومدی اینجا، چی میخوای بگی؟ آقا موضوع اینه که آقا من میخوام با هوری ازدواج کنم. بابا تو چه آدم احمقی هستی؟ چیزی رو که باید آخر از همه میگفتی همین الان گفتی؟ آقا من میدونم نباید این حرف خودم میزدم، ولی آخه کسی رو ندارم به جز مادرم. اونم خیلی از اینجا دوره، هیچ وقت از روستامون بیرون نیومده. شما بزرگ ما هستین دیگه. فقط بابا این منظورشونه که نمیخواد با من ازدواج کنی، ازم خواستگاری نمی کنی. بابا منظورم اینه که این هنوز خیلی کار داره، هنوز فارغ التحصیلیشه، بعد فوق لیسانسشه که امیدوارم همون دفعه اول قبول شه، ولی همه اینا 3-4 سال طول میکشه. فقط میخواد مطمئن شه تا وقتی به یه جایی برسه. شما دخترتون رو به کسی جز خودش نمیدین. بابا خودتون به هم گفته بودین هر وقت از یکی خوشم اومد دستشو بگیرم و بیارم جلوتون. بابا من از هیچی خوشم نیومد، هیچ وقت هم نمیاد، ولی اینو واسه این آوردمش چون شما ازش خوشتون میاد. ولی بابا به جونت قسم من تو جمال گذشته شما، اون ذوق شما، اون تلاش شما رو میبینم. شما قهرمان منید. من هر خواستگاری رو با شما مقایسه میکنم. من نمیدونم این ازدواج، نامزدی و غیره و غیره همش چیه، ولی هیچ وقت خب بهش فکرم نکردم، ولی الان یه اجازه میخوام با جمال بگردم. بابا من فقط میخوام شما رو جمال یه حساب دیگه باز کنید. وقتی با هم دیگه تو کلاس پشت این نیمکت نشستیم کسی رابطه ما رو بد ندونه و باعث نشیم آبروی شما بره. بابا
این ویدیو رو لایک کنید، کانالمون رو سابسکرایب کنید تا از سریال های جدیدمون هم آگاه باشید.